Bonjour mes amis, comment allez-vous? Nous sommes encore en Ferroland.com et autrefois avec autre vidéo de grammaire débutant de français. Aujourd'hui, je vais enseigner adverbe de fréquence en français, comment on en utilise et pourquoi nous devons utiliser des adverbes de fréquence. سلام دوستان، مصطفی بیتگلی هستم در Ferroland.com مدرس فرانسوی شما. امروز میخوام قیدهای تکرار رو بهتون یاد بدم. همونطور که به فرانسوی گفتم قیدهای تکرار رو بهتون یاد بدم، چطوری استفاده میکنیم، چرا باید استفاده کنیم و کجا باید استفاده کنیم. توی اکثر کتاب‌های گرامر فرانسوی نوشته nous utilisons یا on utilise des adverbes de fréquence normalement après le verbe principal. معمولا بعد از فعل اصلی استفاده میکنیم قیدها رو، ولی به کلمات حالا قید مانند برسیم اونا رو بهتون میگم که اول یا آخر میاد. پس خود قید بعد از فعل اصلی. قیدها به ترتیب یه بار فرانسوی میگم، بعد درصدشون رو میگم که 100 تا 0 چجوری هستن و چند تا مثال هم با هم بریم. قیدها به ترتیب toujours, toujours, souvent, souvent, parfois, parfois, rarement, rarement, jamais, jamais. خب به ترتیب. اول گفتم toujours، همیشه، همون معنی always انگلیسی 100%. بعد souvent، souvent گفتم اغلب با یه درصد کمتر از همون always، اینجا میشه often به انگلیسی اغلب. بعد گفتم چی؟ parfois، parfois sometimes گهگاهی. بعد گفتم rarement، همون rarely، rarement به ندرت و jamais never هرگز. خب یه بار دیگه با مثال. toujours je étudie toujours، میچسبه به هم. j'étudie toujours، همیشه درس میخونم. ببین جو فاعل، اتودی فعل، میچسبه j'étudie toujours. اوکی؟ j'étudie toujours. je regarde toujours un film chaque nuit، هر شب یه فیلم میبینم. je regarde toujours un film chaque nuit. chaque nuit هر شب. هر شب یه فیلم میبینم، هر شب همیشه یک فیلم میبینم. اینجوری ترجمه کنیم خیلی بهتره. اوکی. suivant je sors souvent avec mes amis. je sors souvent avec mes amis، اغلب با دوستان بیرون میرم. je sors souvent avec mes amis، با دوستانم. avec mes amis. بعدی parfois، sometimes گهگاهی. je lis parfois، گهگاهی میخونم. sometimes I read sometimes. اوکی؟ معنی همون sometimes انگلیسی میده. je lis parfois، اینجا باید فعلا رو بدونید که چجوری به کار ببرید، چه با قاعده چه بی قاعده. برید حتما فعلا و صرف فعلا و انواع فعل با قاعده بی قاعده رو ویدیوهاشو یه بار دیگه ببینید، پست‌ها رو مطالعه کنید، لیست رو دانلود کنید و حفظ کنید. فعلا تو پرزنت هستیم. تمام این قیدات تو حالت سیمپل پرزنت یا پرزنت اندیکاتیو، حال ساده میاد، چون تکرار توی حال ساده رو داره توضیح میده. Par exemple, je dis je bois souvent، je bois du thé souvent، گهگاهی چای می نوشم. و jamais، jamais همیشه با یه فعل معنی میاد. میگم je ne fume jamais، je ne fume jamais، هرگز سیگار نمی کشم. این قیدهای تکرار بودن، گفتیم جاشون اکثرا بعد از فعل اصلی هستش. حالا یه سری کلمات داریم اینا هم نقش قیدی دارن ولی یا اول میان یا آخر. se place au bout de par exemple de la phrase ou à la fin، اول یا آخر. برای مثال از فریز اصطلاح l'habitude میخوام شروع کنم. l'habitude، خود habitude یعنی عادت. l'habitude l'apostrophe طبق چیزی که توی تصویر میبینید معنی بر حسب عادت. مثال l'habitude je mange de pizza، l'habitude je joue le foot avec mes amis، از بر حسب عادت پیتزا میخورم، بر حسب عادت با دوستان فوتبال بازی میکنم. l'habitude. فریزهای بعدی généralement، habituellement، دقیقاً generally، habitually. اوکی؟ در کل، کلاً. habitually هم دوباره بر حسب عادت. l'habitude و habituellement یکی هستن تقریبا. اوکی؟ généralement je discute avec mes amis quand je travaille، در کل وقتی با دوستام هستم سر کار بحث میکنیم، دیسکاس میکنیم. اوکی؟ یه موضوعی بحث میکنیم. généralement، habituellement.
خب دو تا فریز دیگه هم داریم، اینا هم خیلی کاربرد دارن، دقیقاً نقش همون قیدی دارن. دو فریز بعدیمون هستش تو یا توت و اون فوا دو فوا. تو خودش گرامر داره کامل، بعدا توضیح میدیم، فعلا فریز رو حفظ کنید. تو لو ماتن تمام صبح، توت لو سومن تمام مثلا هفته، تو لو موا تمام ماه، یا کلمه فوا کلمه مؤنثه معنی بار تایم، اوکی، چند بار. اون فوا دو فوا پاق سومن، اوکی، پاقان در سال در هفته. مثلا میگم tout le matin je regarde le télé، toutes les semaines je vais au gym. تمام صبح تلویزیون میبینم، تمام هفته مثلا باشگاه میرم. یا برای مثال میگم une fois par semaine je sors avec mes amis، یه بار در هفته با دوستام بیرون میرم. این اصطلاح هم کاربرد قیدی دارن، کنار قیدهای تکرار بذارید، توی پرزان اندیکاتیو تو صحبت استفاده کنید. یادتون نره حتما اگر از طریق اینستا دارید ما رو میدید لایک و انتشار، از طریق یوتیوب هم حتما سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید. سایت feralan.com برید، قسمت فرنچ و هر زبانی که دوست دارید. کلاس‌های آنلاین فراموش نشه. لیست کامل قیدها رو هم در داخل سایت براتون گذاشتیم، پایین پست همین قیدها دانلود کنید و حفظ کنید. اقوام زمین